بنا به اطلاع سامانه مخصوص وزارت تندرستی تاجیکستان دوام روز 16 فوریه در جمهوری یگان حالت نو گرفتاری شهروندان به کرونا ویروس نو کووید 19 ثبت نشده. شماره نفرانی که تا شام 15 فوریه در تاجیکستان در شرایط خانه و بیمارستان از کرونا ویروس تبابت می گرفتند نیز به تغییر 12 نفر باقی مانده است. از 12 ینور به این طرف این بار اول است که در تاجیکستان دوام یک شبانه روز یگان حالت نو گرفتاری به کرونا ویروس ثبت نمی شود. یک روز قبل 15 فوریه در تاجیکستان 3 حالت نو سرایت کرونا ویروس ثبت شده بود. بنا به آمار رسمی وزارت از آغاز پاندمی تا 16 فوریه شماره عمومی گرفتار شدگان به کرونا ویروس در تاجیکستان به 17385 نفر رسیده. از این شمار 17249 نفر یا 99.2% از جمع سرایت شده ها شفا یافتند، ولی 124 نفر متاسفانه فوت دیدند. از 21 ینور به این طرف در کشور در عموم 290 حالت سرایت کرونا ویروس رسما ثبت شده. خوشبختانه یگان حالت مرگ از ویروس به قید گرفته نشده است، ولی منتقدان میگویند شماره واقعی قربانیان کرونا ویروس نظر بر ارقام رسمی خیلی بیشتر است. هنوز سال 2020 در شبکه‌های اجتماعی رویخط بیش از 400 شهروند تاجیکستان نشر شده بود که گفته میشد به علت کرونا ویروس وفات کردند. همینطور ده‌ها تن از زادگان تاجیکستان در کشورهای دیگر اساساً در روسیه قربانی کرونا ویروس شدند.